ساعتی بوزه از توی؟ نه. آن گفتیان از اول گفتیان. نام تو چیه ساعتی؟ نام ادریس. ادریس؟ محمد ادریس؟ نه تنها ادریس. تنها ادریس؟ تو تنهایی؟ نه. تو حالا گفتی تنها ادریس یعنی تو تنهایی؟ تنها نیم ای کنده اون بابه ما. اون بابه تو اون تایا؟ کلاسیان. کلاسیا که در اون مایا؟ اون ایکن اون بابه ما. اون نانه تو اون بابه تو این بوزه از توی؟ نه. از کیه دیگه؟ ما خبر ندارم. تو نه ولی نگفتی از همسایه مویا؟ نه اینا خبر ندارم. از کی هسته؟ اینا همسایه اینجی توخ نه؟ از کی هسته؟ همسایه مویا. از همسایه شمایا؟ اگر یک دنیم زینار بیداری کده ببرم نموگی گیر خوندهشی؟ نه. ها؟ نه. خو؟ گفته نه؟ نموگی نه؟ نه. خو ما داکویم داکویم ما نه؟ یا نه؟ ها؟ ادریس بچه تر ما ویدیویش جور کردم منه یوتیوب میندازم منه چینل خو ای ماشاءالله ادریس گفته نمی آته ما کی کالای سیاه پوشیده در وستا مایا نه ادریس گفتم یعنی بوزه از کیه مگزم سایه مویا از این کس دیگری ما گفتم یک دنیا زینار ما بیداری کدم برم بس تو خنی گیرم سایه نگی نه مگه خود چیگه نمگم دیگه اون کار ادریس دیگه ادریس خدا نکنه ما بیداری کده ببرم من این بعد دیروز یک دختر دیکه داده اون رویش ده سنگ لگیده خو اینا نیمه گو کار کده دیگه یا نه نکدم فالتو دای مچنگاو شد. این بگه فالتو چنگاو شد ما کار نکدیم خود کار نکدی پالتو چنگاو شد خامخا دکدت خو تو دخترو دکه میده تو ما دستی چنگاو شد نشدم نه فالتو چنگاو شد. خو تو دزو چنگاو نشدی فالتو تور دکه دادن یا تو خوشی هم ده تور دکه داده یا تو خوش از او دخترم ده تور دکه داده خوش نمادم نه خوشی هم ده همزو تور دکه داده تو کمی تو را سنگ ماخ کده تو نه نشان کمی از بلیش سنگ مچو کده از بلی کمی تو یکی صبح خوبه نگو کسا بوده نه ما کد یک دختر دیگه جنگی کدم خو او آمد مرای تر دکده تو را دکده دو گفته ادریس از مایان او گفتی ادریس از مایا از تو نیا نه انا ادریس او گفتی ادریس از ما است از تو نیا همزو او تر خوش کده ده نه همزو ماشالله خوشنمای است ادریس چشم بد دور خوشنمای است ماشالله ادریس از ما خیال خوبیلو خو دیگه خیال خوبیلو دیگه اون ماشالله چای بوز تو خون نکرتنگی مونن بلی کو یگو دنیم زینار بغل کده ببرو من ادریس گیر خوندی عشق نموگی نه اوش کنی نگی دیگه چر ما چه بوز کلو خوش دارم خو ادریس ماشالله ادریس موز تو ساعتی شدی خو چنبه بیدی دیگه نه موز تو ساعتی خو باز یگو دیگه مایی من نمیتا ویدیوی تو جورنم خو تو کنی دیگه باز قد از تو یگو تریجدی موشه نموشه یگو قصه دختر قد تو موشه یا نموشه انا باز یگو دختر تو را چطور؟ ادریس بس نقلبونی قدیم یگو دختر باز تو را دکه میده نمیده ده بهانه یک بانه بود که تو را دکه داد فهمیدی؟ و یک بانه بود اصلا دخترو مازی انت بانه میخواه نه؟
نگو بچه را که خوش کرد بس ورده کمی ده آخه فهمید ادریس؟ او تر خوش کرده ده او تر خوش داره امزو او تر دکه ده نه؟ یه نه بوزم هم ده داره و نقله ادریس گوش مونه و نشرم خورد تا ما کمره را بلیش بردم نه؟ او فهمید که ویدیوی ما جور مونه شرم خورد و سو رفت ادریس؟ بوزم شرم مخرن؟ بوزم شرم مخرن آخ چی ادریس بوده ماشالله ادریسا اسکول میخوانی؟ والله اینی اسکول ما همی اسکول تو؟ خود تشکر دیگه خدا حافظ شم استاد خدا حافظ